چرا خونش رو ول کرده؟ اگرم ول کرده پس چرا اینجا اومده؟ خب بیچاره کجا بره؟ خب دختری احمق تو نمیفهمی؟ 3-4 روزه داریم ازش پذیرایی میکنیم ولی اون همه وسایلش رو جمع کرده اومده. ازدواج کنه خب میره. یه جوری میگه ازدواج انگار دوماد پشت در وایساده. خب خیلی وقته بهت گفته براش خواستگار پیدا کنی. توی میکروفون اعلام کنم یا توی خیابون جلوی مردمو بگیرم که بیان یه عروس حاضر تو خونه داریم و منتظر دوماده؟ خب به یکی بگید، بالاخره یکی پیدا میشه. دست خالی هم که نیست. منظورت چیه؟ منظورم اینه که یه کیف پر و پیمون داره و یه عالمه طلا و جواهر داره، تا جایی هم که یادم افضل یه آپارتمان به اسمش زده. این دختر کجا رفته مامان؟ هر جا رفته به درک نمیخوام ببینمش. چی؟ ایشالا بمیره. ایول پیدا کردم. راضیه زود بیا اینجا دختر. ای بابا بیا دیگه. چی شده؟ خواستگار پیدا کردم. کیو پیدا کردی؟ همین تیمور خودمون دیگه. تیمور؟ اون تیمور الدنگو میگی؟ نه لازم نکرده. یعنی چی نه؟ به جز اون کس دیگه پیدا نمیشه آخه. الان قبول نمیکنه. چرا قبول نکنه دختر؟ همه یه شرایطشو داره دیگه. نه اصلا تو بیا بشین برات توضیح میدم. ببین اون پسر خوشگل میخواد. خب خوشگله. جوون خب جوونه. حتی 1 سال ازش کوچیک‌تره. خودش خونه داره. کار و کاسبی هم که داره. آره یه خورده سر به حواس که بعد ازدواج خوب میشه. الان قبول نمیکنه. اصلا خنده های پسره رو دیدی چقدر زشته؟ ببین خب با دوست تو که زندگی کنه بیچاره خنده از رو لبش میره. ولی میخوام تو حرف منو با دقت گوش کنی. ببین اون دختر گیرش نمیاد و دوست تو هم فوراً شوهر میخواد. خب ببین حتما خدا همینو میخواد دیگه. به نظرت راضی میشه؟ ما راضیش میکنیم. گوش کن چی میگم. تیمور که خونواده ای نداره. قیافش هم که خوبه و زن خوشگلم میخواد. وایسا من باش حرف میزنم. هم دوست تو به آرزوش میرسه هم دوست من. الو مرتی که منم. برات زن پیدا کردم. فرض کن بله رو گفته. نه خودت نیا، فقط عکس تو بفرست. نه نمیخواد چیزی بگیری. همون عکس شناسنامت که هست توش. دهنت بسته است همونو بفرست. آره بابا میدونم رفیق. زن خوشگل میخوای؟ خوشگل‌تر از بازیگرای فیلمای هندیه. بعدن همه چیو میگم. سر و سامون میگیری پسر. گوش کن من صلاحتو میخوام. باشه برو. چی شد؟ قبول کرد؟ به این راحتی که قبول نمیکنه. مسئله یه طلاق و 2 تا بچه‌شو بشنوه شاید منصرف شه. ولی میدونم چطور راضیش کنم. خیلی خوب میرم عکس تیمور رو از تو گوشیم بیارم.